بابا نانی میخواد با حرف بزنه. من نمیتونم با که صحبت کنم. تو اتاق من نگفتم اگه تو اتاق من دل بعد ترک شده از دادی. نباید بیایی تو اتاق من دیگه هم نیا. باشه. قضیه هر روز بدتر میشه و امروزی که اون روزایی برست. مشکل اینجاست که آدم نمیدونه چند شنبه بسه. هر روز که پا میشه گم میکنه. دارم میرم نون بگیرم، بارون گرفت مجبور شدم ماشین بیارم. بعد من عاشق ابی ام، کلا به هر شرایطی ابی گوش میدم. الانم که قرنطینه ایم بیشتر. بعد آهان 4-5 تا گروه داریم قرنطینه با بچه ها همش گروه زدیم قرنطینه. بعد اونجا هی مثلا کلیپ های با مزه برای هم میفرستیم و اینا. بعد که یه ذره کلیپامون مثلا زیاد میشه و اینا دیگه شروع میکنیم زنگ زدن، تماس‌های گروهی واتساپ. حالا قرنطینه است چون چجوری یعنی دوران کرونا است. کلا دستگاه است دیگه. دستگاهش میکنه. آها. این میزنه تعمیر از اینجا میاد. این ور میداره میزنه تو کانون. فقط با یه دستگاه کارتریج رو در میاره اونم دستش الکل میزنه. الکلتون خوب. آفرین. به دست بزنه. درست ببند اون ماسکو. بیا دعوا کنیم تو دوربین. میپره ها ببین. اینکم برف پاکن نداره. اینجا که بخار میگیره به شیشه. مشکلتون قابل درکه ولی خطرناکه. مشکل همه ایلکی هست با ماسک. خطرناکه. اون تارگت رو اونجا میبینیم. پارکینگ نداره یعنی؟ تارگت 8 صبح باز کرده ولی 3 شنبه و 5 شنبه ساعت اول 8 تا 9 رو اختصاص داده به کسایی که سنشون بالاست یا مشکل بیماری دارن. امروز 3 شنبه است، 8 الان 10 گره به 9 و میبینید که بیرون صف وایسادیم با فاصله. صبحم هست هنوز قهوه هم نخوردم. چند نوع کافی ها با هم قاطی میکنم. نسکافه ها به کافی عربی هم هست. من از روی اپلیکیشن مغازه تارگت اسپری رو تونستم پیدا کنم که کجاست. نقشش رو در بردم که فقط مستقیم بریم همونجا، وقت هدر نکنیم. خیارشور و گوجه و پنیر ساندویچ و صبحانه زیبای امروز من. خب نتیجه چی شد؟
هیچی اپلیکیشن زده که تعداد محدودی وجود داره ولی هیچی نتونستیم پیدا بکنیم. اینجا خالیه، الکل هم نبود، هند سانیتایزر هم نبود. حالا ما اونا رو داریم، خیلی نگرانش نیستیم، ولی اسپری نبود. گفتش که هفته پیش آورده بوده که در عرض 20 دقیقه اول همه تموم شده و حالا من این رو برداشتم ولی فکر نکنم که بشه روی لباس استفاده کرد. 3 هفته است که من مجبور نیستم که توی وسایل پونه سگم دنبال جورابام بگردم. یکی از دلایلی که من صبح همیشه مجبورم یه ذره زودتر بیدار شم اینه که جورابامو از تو دهن پونه بکشم بیرون، همه جورابا رو میدزده قایم میکنه، بعدم که جوراب سوراخ تحویل بگیرم. حالا خیلی راحت، الان 3 هفته است که پا به رهنه میریم دانشگاه، پا به رهنه میریم شورای شهر، پا به رهنه میریم سر کلاس و خوبه دیگه. موامم که همینجوری درب و داغون شده، قبل از قرنطینه میخواستم برم آرایشگاه، وقت نمیشد، سر کار و درس و همه چی با هم. میخواستم برم عینکم عوض کنم، باز وقت نشد، کار درس همه چی با هم. الان که یه عالمه وقت داریم تو این 3 هفته، همشون تعطیلن. توی ماجرای کرونا و پیامداش، حالا تقلق شدن مدرسه و کار و همه چیز، من فکر میکنم که بچه‌ها و حیوانات خونگی خیلی راضی ترن از شرایط، برای که بچه‌ها از قید و بند مدرسه راحت شدن و ما هم بیشتر ساعت‌های بیشتری خونه هستیم، کار کمتری داریم و بیشتر به حیوانات خونگی میرسیم، باشون بازی میکنیم و بیرون میبریمشون. برای همین فکر کنم دست کم این 2 گروه راضی‌ان از شرایط و اونا دارن لذت میبرن از اونچه که پیش اومده. من تکنسین استریلیزه وسایل جراحی هستم و در واقع تو بخش جراحی کار میکنم و خودم رو زیاد در معرض ویروس کرونا نمیبینم، برای اینکه خب معمولا مریضایی که میان توی بخشی که ما هستیم قبلا آزمایش شدن و مشخصه که مبتلا هستن یا نه، ولی با این حال بازم کار کردن توی بیمارستان و توی اون محیط ده ها آدم رو در معرضش قرار میده و جزء مشاغلیه که به هر حال الان در پرخطر حساب میشه در برابر این ویروس. ولی همسرم رادیوگرافر هست و اون کارش گرفتن عکس از قفسه سینه یا CT اسکن از مریضا هستش که اون به نظرم بیشتر از همه ما در معرض این ویروسه، برای اینکه همه در مرحله تشخیص به اونا مراجعه میکنن و خب فکرم شاید جالب باشه اگه در این مورد با اونم یه چند کلمه حرف بزنم. خب بعد از اینکه پزشک معاینه‌شون میکنه و درخواست میده، ما دستگاه پورتبل ما میگیم تو فارسی پورتاب، میبریم اونجا. ما هم دوباره باید لباس بپوشیم، پوشیده بپوشیم، ماسک و کلاه و عینک بزنیم با دستکش و از یک در وارد میشیم، عکسمون رو میگیریم از مریض، از در دیگه خارج میشیم. ولی قبل از اینکه خارج بشیم سطل آشغال مشخص داره، باید تمام لباسامون رو بجز ماسک کنار تخت مریض تو همون اتاق در بیاریم، بندازیم تو سطل آشغال، بیایم بیرون، دستامون رو دوباره با الکل ضد عفونی کنیم، در مرحله آخر ماسک رو در بیاریم. اینجا هم در ورودی بیمارستان یک بخش A&E دارن که جزء شلوغ‌ترین بخشای این بیمارستان است، ولی همونطور که می‌بینیم کاملا خالی است و کمترین آدم دیده میشه. فعلا من دارم از بخش میام بیرون. با یک مریض بودم که مثبت بود. ده برای تگ شده ندیده برای تو اتاق من نیا مامان، اصلا نیا. باشه ببخشید دیگه نیا تو اتاق رو بتونم خاموش کنم، خیلی گرمه. باشه. I hope she doesn't die. She's definitely not going to die forever. She's not going to die, and I know that because I believe in her. She's amazing. The amazing person in the world. She will never get corona. She has it. So I hope she gets better. And I hope the doctors always help her. Don't like her being sick because she might get
as a body with me, and then she always get colder. She might die. I don't want her. در نخستین روزهایی که کرونا توی ایران اتفاق افتاد 4 نفر از اعضای خانواده ما درگیر این بیماری شدند. 2 نفرشون جان سالم به در برد، 2 نفر اما فوت کرد. وقتی شما سالها توی یک شهر کوچیک زندگی کردید طبیعتاً با آدم‌های بیشتری زندگی کردید و خاطرات بیشتری رو هم ساختید. توی این روزها مدام خبر میرسه که بخشی از اون آدم‌هایی که باهاشون خاطره داشتیم فوت کردن. مدام توی این روزها با خودم سوال میکنم این دفعه که برگردم لنگرود شهر چه شکلیه؟ چقدر عوض شده؟ چند نفر از اون آدم‌هایی که دوستشون داشتم فوت کردن؟ چند نفر دیگه خواهم فوت کرد؟ اومدم برم داروخونه، همه جا تعطیله. باید دارو بگیرم ولی اصلا همه جا تعطیله. فقط یه ماشین توی خیابونه، اینجا خیابون بهاره، من توی خیابون سمیه‌ام. همه جا تعطیل و مغازه ها کلاً بسته است. و اینکه خب بیچاره اینا دارن کار میکنن ولی اینا وانت و اینا ولی کلا روی هم رفته خلوت خیابونا. ولی نگاه کنید اصلا مردم خیلی کم دستکش دستشونه، خیلی کم. البته الان نمیدونم بعضی جاها من دیدم که استفاده میکنن از دستکش و ماسک، ولی تو محله ما انگار خیلی هنوز باب نشده. من هم دستکش دارم هم ماسک دارم. چرا ماسک نمیزنی آخه مریض میشی؟ اگه ما مریض باشیم ضد کرونایی. بذار عکس ضد کرونایی رو نشون بدم. وقتی تبدیل به ماهیچه خوشمزه شد دوباره یه فیلم میگیرم قبل و بعدش رو میزنم. چون مادر نبود این مدت دلش همچون همبرگر و اینا خواسته بود. اول خیاشو جعفری ها هم میزنم. چه کردم؟ خیلی خوب شد. سخت بود برای من فهمی قرنطینه، در واقع همچین چیزی نداشتیم تا الان. اولین بار به ما گفته بودن. یه دفعه از اون چیز زندگی میه بیرون دیگه، مثلا نمیدونی امروز چند شنبه است، دوشنبه است، سه شنبه است، نمیدونی چون هر روز شبیه به همه. میدونی برام خودت تنها تو خونه ای، حالا فیس تایم میکنی، صحبت میکنی با دوستات، با فامیل، ولی بازم روزهای هفته رو گم میکنی. یعنی تنها چیزی که من این مدت چیز بوده بهش فکر میکردم یا میدیدم این که دیروز بوده یه چیزی، یا امروزه یا فردا. همین 3 روز در هفته وجود داره فعلا تو این مدتی که گذشته. صدام سر رفت. برم یوتیوبی چند تا چیز ببینم، بعدش هم بازی کنم بخوابم. چنگال من زیر درخت آلبالو گم شده. خب چنگال هیچ وقت روی ماکارونی به قول پاستاتون هیچ وقت جلوی یک ایتالیایی سس نزنید و اینکه براشون از 100 تا فوش بدتر. همین عذر میخوام میزم یه مقدار کثیفه دیگه، چی بگم، خونه مجردیه دیگه، تنها میکی آدم زندگی بکنه تا الان تنها. البته دستگی داره تنهایی چی معنی بکنی، اینکه کلا تو زندگی تنهایی یا اینکه داری تنها صرفا تو خونه زندگی میکنی.
سلام، خوب هستید؟ سلام. مرسی، خوب هستید؟ خب امروزتون چطور بود؟ همه چیز خوب بود؟ ما یه گروه کره کوچیک تشکیل دادیم که با بچه‌های آماتور کار میکنیم، ولی متاسفانه با این شرایط اینکه فاصله اجتماعی رو باید رعایت کنیم و این چیزا، برای ما الان مدت بیشتر از 1 ماه گذشته، 2 ماه میشه که ما مقدور نیستیم این کلاس‌ها رو داشته باشیم. به هر حال به این نتیجه رسیدیم که بهتره که این کلاس رو آنلاین داشته باشیم. خب یه بار دیگه از همینجا از این قسمت دومش که داره میاد بلندتر و قوی‌تر لطفاً بخونید. یه کمی سخته، من صدای بچه‌ها رو خوب نمیشنوم، صدای بچه‌ها رو با هم نمیشنوم. اینا همه از سختی‌های این کار آنلاین هستش، ولی به هر حال تلاشمون رو میکنیم. امیدوارم که بتونیم روزا رو به خوبی بگذرونیم. یه کمی سخته ولی شدنیه. قصه باغ بزرگ، قصه گل قشنگ، قصه تیر و پلنگ. خونه ماست 35 متر بیشتر نیست و این میزیه که من و هم اتاقیم موقعی که این قضیه کرونا شروع شده روش کار میکنیم و خونم خیلی بزرگ نیست، حتی اتاق هم نداریم، فقط به صورت پنل های جدا کننده برامون اتاق درست کردم و همونجوری که میبینید این هم اتاق ماست، اتاق هم اتاقیم هم به همین صورت و این فضاییه که ورزش میکنم، خیلی فضای بزرگی نیست. خیلی از دوستانی که در پاریس داشتم، دوستانی که تو پروگرام خودم بودن و اومده بودن پاریس برای اینترنشیپ هاشون، مجبور شدن برگردن کانادا. من از 5 نفری که پروگرامون در پاریس هستن، فقط من و هم اتاقی موندیم در پاریس. به قول معروف این که نمیدونم چی قراره اتفاق بیفته در آینده، یک کم نه تنها برای من ولی برای همه نگران کننده است. در فرانسه به قول معروف یک حس اتحادی هست بین مردم که واقعا سعی میکنن تا اونجایی که میتونن از خونه بیرون نرن و اینکه هر شب ساعت 8 برای احترام به مثلا دکترها و نرس ها همه ساعت 8 از پنجرهشون میان بیرون و دست میزنن. این چالنجیه که هر ساعت 8 فرانسه میان دست میزنن برای کار پزشکی. متاسفانه اینجا هم خیلی پزشکا فوت کردن. چند روز پیش بود که در وسط کار از هوش رفتم، ولی خب این که وقتی میبینی آدم ها برات نیاز دارن و با چشم امیدشان فقط تو هستی که بری و کمکشان کنی در این روزهای بسیار سخت، باعث میشه که همه و هم خیلی از همکاران بازم بیاییم سر کار، با وجود از اینکه انتخاب از این داریم، حق انتخاب از این داریم که در خانه بمانیم و نیاییم سر کار. Depuis près de 2 mois, la Chine est en état d'urgence en raison du nouveau coronavirus. Le gouvernement met en œuvre des mesures drastiques. یکی از کارهایی که روتین این دورانم شده اینه که هر روز صبح قبل از هر چیزی بدو بیام این سایت رو چک کنم. دونه دونه اینا آدمایی که رفتن و ما اینجا هیچ کاری از دستمون بر نمیاد. همینطوری اشکام شروع میکنه به پایین اومدن، ولی خب چاره چیه؟ ما به هر حال این رو قبول کرده بودیم که یک عضو خانواده ما فوت کرده و چون شرایط بسیار نامحدود بود و نه میتونستیم تشییع برگزار کنیم نه مراسمی بگیریم، توی فضای مجازی دور هم جمع میشدیم، سوگواری میکردیم، خاطره تعریف میکردیم.
میکنم برای مامانم. خیلی خوشحال میشه. الان تبوچه خیلی خوشگله. الان بگه دوست دارم. اوه الان میدم بهش. ایره بیدم بهش. خیلی خوشگله. نکنی. خیلی خوب. باشه بده من گوشی رو. باشه بده. خیلی خوب. بشین تو. بشین تو چرخه ببینم. بابا حرکت کن. سینا حرکت کن. این مسائل زیرپوستیه که داره خیلی فشار عصبی وارد میکنه. بچه‌ای که مهد کودک میرفته از 5.5 ماهگی خیلی اجتماعیه. الان اصلا با هیچ بچه‌ای یا با کس دیگه‌ای به جز اعضای خانواده و ویدیو از طریق تماس‌های ویدیویی ارتباط نداره. ما تو خونه فارسی صحبت میکنیم که فارسی یاد بگیره و خب تکیه‌مون بر مهد کودک بود که انگلیسی رو اونجا یاد بگیره. الان اون اتفاق نیفتاده. دقت کردم که کارتون‌های انگلیسی که براش میذارم کمتر از کارتون‌های فارسی متوجه میشه. پاره بود بالا، شکوفه بود پایین، قصه ما تموم شد، قصه ما بود همین. دری این اومدیم آب بود، رفتیم بالا آسمون، با قصه های دیگه خدا نگهدارتون. پایین اومدیم آب بود، رفتیم بالا آسمون، تا قصه های دیگه خدا نگهدارتون. من الان دارم از اینجا کار میکنم چون همسرم جلسه داره و رفته توی اتاق در قفل کرده. وقتی که اون جلسه داره میره توی اتاق در بنده، من بچه رو نگه میدارم و وقتی من خیلی سرم شلوغه اون میاد بچه رو نگه میداره. پسرم هم که اومده این وسایلش همه رو با دوشک ژیمناستیکش پهن کرده این وسط معمولا یه میزه ولی ما برداشتیم به خاطر اینکه بچه 2 ساله‌ای که نمیتونه بره زمین بازی یا مهد کودک و همش تو خونه است، واقعا باید جای دویدن و بازی داشته باشه. ما اینجا هر روز آشپزی میکنیم با ویانا، با همدیگه در کنار هم غذا درست میکنیم. حتی یه بار واسه اولین بار نون درست کردم و سعی میکنیم که یعنی تمام تلاشم میکنم که خونه فضای شادی داشته باشه که به ویانا زیاد بد نگذره. خب ما خانواده هامون رو اینجا نداریم و تقریبا تنها هستیم. بعد از یه مدت کوتاهی من اینجا تونسته بودم خب چند تا دوست پیدا بکنم. خب کرونا باعث شد همون حداقل هایی هم که داشتیم از دست بدیم و تو خونه تنها باشیم. و یکی از مشکلات بزرگی که الان من اینجا دارم اینه که و خیلی ازش میترسم اینه که اگه من بیمار بشم، تو اون تایمی که من بیمار میشم کی از دخترم نگهداری میکنه. در طول مدت این بیماری به تنها چیزی که فکر میکردم فقط بچه‌م بود. به اونا فکر میکردم، بچه‌هام، و خب خیلی نگران آینده اونا بودم که بعد از من ممکنه چه اتفاقی براشون بیفته، ممکنه چی بشه، چه مشکلاتی رو بچه‌ها ممکنه داشته باشن و اگه خدای نکرده این دفعه به این حال خود من مبتلا بشه، من باید واقعا چی کار کنم؟ من اصلا نمیتونم دووم بیارم. یعنی تمام ذهن من همش بد بود، جوری که من با اون بیماریم
شدیداً گریه میکردم. یعنی همینطور از صبح که بیدار بودم فکر میکردم گریه میکردم. بچه‌م میخواست داخل اتاق بیاد، خب نمیتونسته، اجازه بهش نمیدادم. برام نقاشی میکشید، از زیر در برام من میفرستاد که من اینو برای تو کشیدم، برای تو فرستادم. بعضی وقتا من دستش عصبانی میشدم چون طاقتش تاق میشد، میومد خودش رو تخت من پرت میکرد، سری من داد و هوا رو میکشیدم با اون حالم که برو از اتاق من بیرون. ساعت 10 صبح من دیدم که تلفنم زنگ خورد و یکی از دخترعموهای من که پزشک است با من تماس گرفت و گفت که حامل پیام خوبی نیست و خبر تلخی رو میخواد به من بده و با گریه به من اطلاع داد که عموی من هم متاسفانه فوت کرده. این قرنطینه باعث شد یه ذره تمرین کنم، ولی تمرینم اونقدرم خوب نیستش. حالا شما بزنید الان من ببینم شما تمرین کردی. بگم عدو شود ثواب خیر اگر خدا خواهد، هممون خونه نشین و تمرین کن شدیم. خدا رو شکر. این آسان تره. یکی از چیزایی که عوض شده، تغییر کرده تو این شرایط اینه که خب کلاسای بچه‌ها کنسل شده، هیچ کلاس شنایی برگزار نمیشه، یا کلاسایی که بچه‌ها میرفتن توی سالن و به صورت عمومی بودی که برگزار نمیشه. ولی کلاسای مثل پیانو یا ویولا که پسرم توی مدرسه میرفت، همه از طریق فیس تایم یا واتساپ کلاسا برگزار میشه. یعنی بچه‌ها توی اتاق میشینن انجام میدن و معلم اینجا به اونا نظارت میکنه و معمولا ایراداشونو میگه و اون چیزی که لازمه برای ما ایمیل میکنه تا بچه‌ها ازش تمرین کنن. کرونا پدیده خیلی عجیبیه. از من پدیده‌ایه که توی تاریخ باید نوشته بشه، به این خاطر که بزرگترین اپیدمی بود که تمام تاریخ رو درگیر خودش کرد. ولی فقط همین نیست، تمام دنیا رو متوقف کردن، اون دنیای مدرن ماشینی منظمی که هر روز یه خبر جدید توی تکنولوژی داشت، هر روز یه اتفاق تازه همیشه تو خودش تو هر زمینه‌ای داشت، پر از خبر بود، پر از جنجال بود. الان جوری شده که همینجور که تو تصویر می‌بینین همینجوری دنیا اینجور شده. الان رفتم تو خونه، اون روزی که ویدئوی مردم شهر ووهان رو میدیدم فکرشو نمیکردم یه روز توی ایتالیا خود ما هم همین شرایط رو داشته باشیم. دیدم که یواش یواش سرفه ها به صورت تک سرفه شروع شد، یواش یواش اون سرفه ها شدت گرفت، سرفه ها تبدیل شد به اینکه
دیدم که سردرد داره واسم میاره. بعد یواش یواش احساس کردم که چقدر داغم، جوری که سردردم چشمامو نمیتونستم باز بکنم، خیلی سنگین شده بودم، رنگم خیلی پریده بود، رنگم سفید شده بود، دیدم که خیلی داغم. بعد تبمو چک کردم، دیدم تبم دارم ولی اصلا به موضوع کرونا شک نکردم و زمینگیر شدم. به هر حال دیدم که اصلا قدرت تکون خوردن ندارم چون ضعف داشتم شدیداً و اینقدر حال من وخیم شده بود، اینقدر بدحال بودم که با آمبولانس تماس گرفتیم. این نامه‌ایه که وقتی میخوایم بریم بیرون حتما باید با خودمون داشته باشیم، نگران پلیس میگه ازمون. چیز خاصی توش نیست، یه مشخصات و تاریخ. خب من آمادم برای رفتن به خرید. یه نامه بانک برداشتم، کارت بانکی رو برداشتم، کلید که تا جایی که میتونم چیز اضافه نداشته باشم که آلوده نشه. ماسک میدونم به دردم نمیخوره. دستکش رو از دستم کردم. امیدوارم که همه چی خوب باشه. اینجا یه سوپرمارکت بزرگه که خط گذاشتم که وقتی صف هست همه پشت خط رد بستن که به نفر بعدی نزدیک نباشن. 6 کشیدن با خط زرد که نتونیم جلوتر بریم. به تازگی یه قانونی تو کانادا تصویب شده که هیچ کسی حق نداره تو فاصله 2 متری از همدیگه از دیگران در یک جا قرار بگیره و اگه فاصله رو رعایت نکنن جریمه میشن، مگر اینکه افرادی که اعضای یه خانواده باشن میتونن با هم باشن یا اینکه تو یه خونه زندگی بکنن. یعنی تو پارک یا تو جاهای دیگه کسی نمیتونه در کنار یکی دیگه باشه. قفسه ها رو میبینیم خالی شده ولی باز هم بهتر از مثلا 2 تا 3 هفته پیشه، زمانی که مردم به صورت خیلی گسترده پنیک شاپینگ میکردن. ساس پاستا هست ولی اون پاستا نیست. من کل نتونستم تمام چیزایی که میخوایم امروز بخرم و مجبورستم که فردا 1.5 ساعت دیرتر برم سر کار و بیام خریدم انجام بدم. ظاهراً هنوز این پنیک شاپینگ ادامه داره در اینجا. دنبال اسپری الکل 12 شب در کوینز هند سانیتایزر دنبال وسایل بهداشتی. گفت صبح بیای رفته نیست. آره ببینیم چی دستمون میگیره. دیگه رد دادیم. 7 خورده آره 7 خورده ساعت 8 صبح فروشگاه تارگت یه سری سهمیه لوازم بهداشتی میده. آماده میشیم که بریم بگیریم. همون اسپری که کم داشتیم دیروز، هنوز دنبال همون اسپری هستیم. بعد از کلی گشتن فهمیدیم که تارگت اول صبح اسپری لایسول میده، تعداد محدود، نفر 1 دونه. برامون 2 نفر اومدیم که بتونیم بگیریم. یک سری داروهای خاص، ببینین استامینوفن، ویتامین سی، تایلانول، یک سری از این چیزهای خاص هم همه فروخته شده. واو، همه چیزایی رو که لازم داریم، الکل، صابون، همش همین در واقع یا شبیه این پیغام رو میبینیم. دیدن نیویورک به این حالت واقعا دردآوره. باورم نمیشه بارسلونا اینجوری شده. یه سختی دیگه هم که اینجا فکر کنم باش مواجه شدیم تو بارسلون، یا من باش مواجه شدم، این بود که هوا خوبه اینجا و فکر کنم همش از پنجره خونه نگاه کنی بیرون هوا آفتابی خوبه
و دوست داری بری بیرون توی قدم بزنی یا حالا بری لب دریا یا هرچی، ولی نمیتونی. دوست داری بری ورزش کنی بیرون خونه ولی نمیتونی. حتی برای سوپرمارکت که میخوای بری فقط میتونی سوپرمارکت بری که نزدیک خونته. یعنی اگه پلیس جلوی شما رو بگیره بگه مثلا اینجا شهر چی کار میکنی، باید کارت شناساییتون حتما نشون بدین و ببینه آدرس خونه روی کارت شناسایی کجاست و فاصلتون با جایی که چک پوینت بوده. یعنی نمیتونی ماشین برداری بری جای دیگه شهر خرید کنی. خرید میوه‌ام کردم. یه چیزی جالبه اینجا برام، یعنی قشنگه که اینجا پایین خونه، پایین ریسپشن، البته خب یکی از همسایه‌مون نوشت، منم نوشتم این پایین بازم، که اگه کسی سنش بالاه و برای خرید مشکل داره شماره آپارتمان نوشتیم که ما میتونیم براش خرید انجام بدیم. جالب بود چون جمعیت اسپانیا کلا پیره، سنشون بالاه، نباید برن بیرون خرید چون خطر ابتلا به کرونا برای اونا بدتره. و گفته بود که میتونه خرید کنه. رسیدم. بلا ای بلا بوی گل گندم، بلا ای بلا. داره زفت میکنه هنوز. آره یعنی ببین تو فکر کن حداقل اگه بیکار باشی میری بیرون چرخی میزنی، مثلا اگه بیکار باشی پس پول نداشته باشی پا میشی چه میدونم میری یه غلطی بیرون میکنی دیگه. این که حالا همش تو خونه بشینی هیچ کاری از دستت بر نیاد، تازه پاشی بری بیرون پلیس هم بخواد جریمت بکنه دیگه خیلی نوبره دیگه. ماشین پلیس داره اینجا رد میشه، ببینیم که بهمون گیر میده یا نه. نه ظاهرا ماشین پلیس هم به ما گیر نداد و بسیار جالب بود. ما در تورین ایتالیا هستیم، خیابان پو. میبینیم که این شهر زیبا از حرکت ایستاده و هیچ تحرکی در شلوغ ترین خیابان این شهر وجود نداره. چه روزهایی که این پیاده روها پر از آدم بود، میرفتن میومدن از مغازه خرید میکردن. اما این روزا چی؟ هیچ، سکوت، هیچکی نیست. خیلی سخته، خیلی. چی بگم؟ باید از چی بگم من؟ از کی بگم؟ الان ساعت چنده داره اتوبوس رد میشه واقعا؟ کی الان اتوبوس میخواد واقعا؟ چرا؟ الان کی سوار اتوبوس میشه؟ برای چی واقعا؟ امشب قراره برای قدردانی از کادر درمان، پزشکا، پرستارا بریم لب پنجره براشون دست بزنیم. همسایه‌های ما همیشه این کارو میکنن سر ساعت 8. همونجور که اطلاع دارم تو کشورهای دیگه مثل ایتالیا و اسپانیا و حتی تو مثلا نزدیک خودمون تو ترکیه من دیدم دوستام گذاشته بودن که این کار رو انجام میدن. حالا ما هم میخوایم بریم این کار رو انجام بدیم. دمتون گرم. اینقدر حال من وخیم شده بود، اینقدر بدحال بودم که با آمبولانس تماس گرفتیم. اونا اونجا به من گفتن که اول این ماسکو، یه ماسک من دادن، گفتن اول این ماسکو بزن. ماسکو که زدم با فاصله دستشون رو دراز میکردن توی گوش من، درجه سنج میذاشتن که ببینن من تب دارم. وقتی دیدن من تب دارم گفتن خیلی خوب حالا برگرد بالا، ما الان میایم بالا. رفتن اون لباسای خاص خودشون رو پوشیدن، کاور کردن و اومدن. بعد به من گفتش که علائم چیه؟ خب هر چی میگفتم میگفت آره اینجوریه، میدونم سینت میسوزه، گرمه اونجا، بد صدا میده، تب داری دائم، اینجوری تمام علائمو میگفت. بعد میگفتش که میتونه ویروس باشه.
خیلی عادی میتونه ویروس باشه، ولی که میخواستن از سر خودشون باز کنن، چون وقتی بدونن هنوز داری دوام میاری و خودت داری کمک میکنی به خودت و بدنت داره مقاومت میکنه، بیمارستان نمیبرن. ولی خب تو اینقدر حالت بده نمیدونی که آیا مقاومت میکنی یا نمیکنی. به هر حال من گفتن که ما نمیبریم، چون که اگر که فقط یه ویروس معمولی باشه هم ممکنه که تو بری اونجا تو بیمارستان انقدر فضا آلوده هست بگیری این ویروس رو. بعد از چند هفته که مادرم در قرنطینه بود، برادرم و همسرش رفتن سراغش که برن بیرون خرید ضروری رو انجام بدن و برادرم ناخواسته ماشین رو کج کرده بود سمت قبرستان لنگرود و پشت در بسته ایستاده بود و از لای نرده ها به سنگ قبرها نگاه کرده بود. از مادرم پرسیده بود که عمو رو کجا دفن کردن. ما حتی همین رو هم نمیدونستیم و این اتفاق باعث می شد که حجم و اندوهی که با اون دست و پنجه نرم می کردیم سنگین تر به حساب بیاد. به هر حال ما سالها اینطوری زندگی کردیم که اگر عزیزی رو از دست دادیم دور هم جمع بشیم، مراسم تشییع برگزار کنیم، سوگواری کنیم تا به مرور زمان با قضیه راحت تر کنار بیاییم. اما برای ما این اتفاق وجود نداشت و همین باعث می شد شرایط بسیار وحشتناکتری رو پشت سر بگذاریم. وقتی می‌دیدیم که بیمار از این دنیا میرفت، خانواده‌اش در کنارشان بودن و میتونستن با اونا خداحافظی بکنن، ولی متاسفانه در این وضعیت حتی اونا آخرین خداحافظی را نمیتونن بکنن و این بسیار دردناک میشه این وضعیت. روبروی بچه ها قصه گو نشسته بود، قصه گو قصه میگو از نگاه به قصه های برنشان، قصه های خوشنات. ددی اینجا باید توی باغ بزرگ قصه گل قشنگ، قصه موجی رو پلنگ، قصه موش زرنگ، قصه باغ بزرگ، قصه گل قشنگ، قصه شیر و پلنگ، قصه موش زرنگ. اینجایی میخوایم که هم آقایون بخونن رو صدای خانوما همه با هم دیگه. مرسی زهره جان، خیلی خوب بود. حکایتی اسم قصه گوی ماست، زیر گنبد کبود شهر خوب قصه هاست، زیر گنبد کبود شهر خوب قصه هاست. تو هفته اول همه ورزش میکنیم، همه خوشحالیم، نمیدونم آشپزی میکنیم، خونه رو مرتب میکنیم و سعی میکنیم مثل قبل زندگی کنیم. به نظر من هفته دوم سوم خیلی سخت میشه و روتین های آدم عوض میشه. ما تقریبا 2 ماهه که به عشق تماشای فوتبال از توی خونه اومدیم توی این استادیوم تراسه. این مجموعه آپارتماناییه که ویو همه رو به استادیوم اصلی شهرمونه و کلی برنامه داشتیم با دوستامون که توی تراس بشینیم و فوتبال تماشا کنیم، اما متاسفانه به خاطر کرونا همه بازی ها لغو شد. طبق یه سری دستورالعمل های سازمان بهداشت میخوان کم کم برگردونن ورزش و سر جای قبلیش، ولی با حفظ فاصله و تو گروه های کوچیک بیشتر از 5 نفر نمیتونن باشن. مثلا میگه بچه ها وقتی میخوان ورزش کنن حتما باید یه بزرگسال کنارشون باشه که به هم نزدیک نشن. خیلی چیزی که جالبه این که همشون باید میکروفوناشون رو یه پلاستیکی روش بکشن، خبرنگارا با فاصله وای میسن، آدما با فاصله وای میسن و کنفرانس های خبری دیگه حالا مثل قبل نیست دیگه، آدما از هم فرار میکنن یه جورایی. واقعا شانس آوردیم که دنیای مجازی وجود داره، شانس آوردیم چیزی به اسم یوتیوب وجود داره، شانس آوردیم که یه تلگرامی هست با 4 نفر میشه حرف زد، وگرنه آدم واقعا چیزی از مغزش باقی نمیمونه. آها خاله خودش بخونه، دوربین رو بگیره خوش بخونه.
بابا ول کنیم. خب ما نه خب چون تو جراحی کرونا زیاد نمیریم، بیمارستان نصف شده. بعد همه چه؟ نصف کردن بیمارستان و نصفش برای الان کرونایی هست. بعد ما مریضامون چک میشن کسایی که میخوان بیان. بعد یعنی تبشون رو میگیرن دیگه؟ نه فشار قرنطینه. نه مامان گفتش که دلش کیک میخواد. بعد دیگه من از اونجا که خیلی از هر انگشتم هنرها میریزه. چی؟ بله استاد. میخوام بهت حالا آموزش بدم. خب بگو چی کار کنم دیگه، بدو. آره برعکس میفته که. امروز روز تولد پدر منه. هیچ مهمونی خب البته نداریم مثل همه کسایی که در طول قرنطینه تولد داشتن، ولی خب این روز به طور خیلی خاص برام خیلی جالب بود و عجیب بود، چون پدر من الان ماه هاست که به خاطر کسالتی که دارن در حال ایمیونوتراپی هستن و سیستم ایمنی خیلی ضعیفی دارن و ما حتی برای رفت آمد عادی به دیدنشون نرفتیم توی این مدت، به این دلیل که توصیه شده بود نه اصلا در معرض ویروس قرار بگیرن. بنابراین ما دیدنی عادی هم باشون نکردیم در این دوره و امروز هم جشن تولد پدرمو توی این حالت برگزار کردیم که ما توی کوچه بودیم از پنجره اتاق خواب. Happy birthday dear Babai, happy birthday to you. فکر میکردیم این روزا که همگی به اجبار خونه ایم و سفر نمیتونیم بریم، خاطراتمون که پررنگ میشن و ما رو به سفر میبرن. واسه همین گفتیم که سفر خودمون رو با شما اشتراک بذاریم. مرسی، دمت گرم اشکان. فعلا مراقب خودت هم باش. این از اشکان. بیا بریم گوش کنیم کارشو اشکان و بنید. عطر چایی های گرم مادر، فنجونای خوش رنگ، قصه های خوب مادر بزرگ، خاطراتم چه پررنگ، یاد کوچه ها تابستونا. واقعا خیلی خیلی برای اینا سخت گذشتن. یه بچه 9 ساله که بخواد یه همچین شرایطی رو داشته باشه، اونم حداقل بیشتر از 14-15 روز، بیشتر از 15 روز، بله بیشتر از 15 روز من هم بدحال بودم. ولی خب اون بیچاره کارهای خونه رو میکرد، خونه رو تمیز میکرد، خونه رو جارو میزد، ظرفا رو میشست، دیگه غذا میگفت. یادت مامی کرونا داشت و ماکارونی درست میکردی؟ دوست داشتی؟ پاستا دوست داری؟ منم خوردم، خیلی خوشمزه، خیلی دوست داشتم. مرسی. جان ماما، جان مادر، جینا سب کن ماما رب کنم بیام. خب برگرد چشمت رو برگرد. دستتو باز کن، دستتو باز کن. خیلی خوب بیا برو کفشتو درار. زیر کفشم من میزنم. کفشتو درار. جزوه بیا من ببین اینجا دست بزن، اینجا دست بزن.
میبینی ورم کرده استخون زده بیرون نه یعقب اینجا رو عقب میبینی کرونا نداشته سرم هم درد نخواد سرم هم درد میکنه کرونا نگرفتم confinamiento en casa ayuda a que las urgencias vayan estando un poco ساعت داره 8 میشه. Seguimos con nuestro ranking. En segundo lugar tenemos a Antonio. میای خونه استرس نداری ویروس باته؟ اولاش آره الان نه دیگه. به نظرت تا کی طول خواهد کشید؟ احتمالا تا آخر سال تمام نشه. تا آخر سال. وقتی عموی من فوت کرد زن عموم هم با این بیماری درگیر بود و خودش رو در یک اتاق قرنطینه کرده بود و بچه‌هاش در اتاق دیگری زندگی می‌کردند و جمله‌ای رو در اون شرایط گفت که هر وقت به اون فکر میکنم حال روحیم واقعا دگرگون میشه. در اون شرایط گفته بود من در این عزا چنان غریبم که حتی این اختیار رو ندارم بچه هام رو در آغوش بگیرم و یک دل سیر گریه کنم. گاهی اوقات لازمه که حالا خیلی قوی هم نباشیم. بعضی وقتا لازمه که بپذیریم که شرایط بحرانیه. خیلی شرایط بدی بود. خیلی ناامید بودم. همین اوضاع قرنطینه، همین که جلوی آدم تاریکه، اصلا نمیدونه بعدش قراره چه اتفاقی بیفته، بعد قراره چی بشه، چی به سر آدما میاد، چی به سر دنیا میخواد بیاد. ولی امیدوارم که این دوران برای همه تموم بشه و دیگه نمونه. این روزها نگرانی زیاده که دکترها دارن، نرس ها دارن و تمام دستگاه پزشکی در بریتانیا دارن. این است که تعداد این دستگاه های ونتیلیشن ماشین ها خیلی کم است و محدود است و شاید به زودی مجبور شوند که انتخاب بکنن بین اینکه این دستگاه رو بکنن بیمار بدن. من همش احساس میکنم که اگه خودم عزیزانم از این موضوع جون سالم به در ببریم و این هرچه سریعتر تموم بشه و ما از این مرحله بگذریم، احساس میکنم آدمها رو بیشتر دوست خواهم داشت. درست میشه، این روزا میگذره. ما که با هم راحتیم، بیایم هم صادق باشیم. خب من برم سراغ تلویزیون، بعد برم گوشیمو دوباره یه جا بکارم برای اینکه از تلویزیون فیلم بگیرم، چون بابا سخت همش اینجوری گوشی تو دست بخوام تلویزیون فیلم بگیرم. من که چی الان خودم میخوام اخبار ببینم دیگه. حداقل میخوام وقتی در روزانم فیلم بگیرم که یه بخش از زندگیمو ثبت بکنم، حداقل جوری نباشه که این ضبط کردن زندگی بخواد مزاحمت برای زندگی شخصی خودم به وجود بیاره. اصلا قطعش واقعا اصلا شما به چه مجوزی داری فیلم برداری میکنی؟ کی شما رو گفته؟ مجوز داری؟ بزن بغل